ها رو از روی سرک جمع کرد. داره که یک جنگ زرگری باشد، یه هم بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و خیلی خوش آمدین و با مردم. راستش ما که موتورسیکل نداریم خیلی احساس نمی کنیم که موتورسیکل سوارها چی می کشن، اما بخش های از جامعه که قابل توجه هم هستن و از موتورسیکل استفاده می کنن معمولا شاکی هستن از نوع برخورد پلیس با خودشان، از جمله بعضی از همکارای ما که برای رفت و آمدشان به دفتر از موتورسیکل استفاده می کنند به شدت شاکی و ناراضی هستند از طرز برخورد و همینطور نحوه رفتار پلیس با کسانی که موتورسیکل سوار هستند. اخیراً هم که با دستور آقای امرالله صالح معاون دوم ریاست جمهوری مبنی بر ممنوع بودن دو نفر سوار شدن یا دو پشت سوار شدن موتورسیکل، به نظر میرسه که نیروهای محترم پلیس به اندازه کافی بهانه پیدا کردن برای اینکه با موتورسیکل سوارها برخورد بکنن، چه بجا، چه بیجا، چه با دلیل و چه بی دلیل. یکی از همکاران ما همین دقایق پیش که به سمت استودیو می آمدم برای اجرای برنامه به شوخی بهش گفتم که من امشب میرم که از حقوق شما موتورسیکل سوارها دفاع بکنم. گفت اتفاقا خیلی موضوع خوبی هست و موارد را یادآوری کرد که تکان دهنده بود. از جمله این که در جایی به نام شهرک که موتورسیکل ها را از سطح شهر جمع آوری میکنن و به اونجا منتقل میکنن بیش از 10,000 موتورسیکل خوابیده. از همین مردمی که شهروندان عادی این کشور هستند و برای رسیدن به محل کار خودشان و رفع ضرورت‌های خودشان از وسیله نقلیه شخصی موتورسیکل استفاده می‌کنند که هم صرفه‌جویی در زمان میشه با توجه به ترافیک سنگین جاری در سطح شهر کابل و هم بصرفه‌تر هست به لحاظ اقتصادی برای خودشان. اینا را جمع میکنن میبرن اونجا و جالب این که در همون شهرک کمیشنکارهایی هستن که کارشان بیرون کشیدن موتورسیکل های توقیف شده است. موتورسیکل های توقیف شده را اینا از اونجا خارج میکنن، برمیگردانن به صاحبانش و یک مقدار پول میگیرن و از جمله از همی همکار عزیز و گرامی ما را هم در حقش همی کار را کردن. یعنی پلیس موتورسیکل ایشان را میگیره، توقیف میکنه و این رفیق شفیق ما هم با پرداخت مقداری پول به جناب آقای کمیشنکار دوباره موتورسیکل توقیف شده خودش را از زندان شهرک رها میسازه و فعلا زیر پای مبارکش است. زنگ بزنید به شماره 020-25-1566. سوالات نگفتم، سوالات این بود که اگر ذهنم یاری بکنه که سوالات شما با ما بگین لطفاً. برخورد با موتورسیکل سوارها چقدر درست و قانونی است؟ یکی این و سوال دوم این که آیا موتورسیکل سوارها تهدیدی برای نظم و امنیت کشور هستند یا نه؟ این پرسش مهم است، مخصوصا از این جهت که به هر حال ما شدیداً و عمیقاً طرفدار نظم و امنیت هستیم. یعنی اگر قرار باشه موتورسیکل سوارها نظم شهر را به هم بزنن باید با اینا برخورد شود در چارچوب یک قانون مدون، یا اگر خدای نخواسته اینا عامل ناامنی هستند، هراس افکنی میکنن، ناامنی ایجاد میکنن، وحشت ایجاد میکنن و رعب و هراس تزریق میکنن در جامعه، بازم با اینا باید برخورد شود. شما زنگ بزنین، مخصوصا دوستانی که موتورسیکل سوار میشن و از این وسیله نقلیه استفاده میکنن، زنگ بزنین و موضوعات و مشاهدات خودتان را، دریافت‌های خودتان را و مشاهدات خودتان را با ما در میان بگذارین. تکرار میکنم 020-25-11-566. اما
فیسبوک. محمد علی جاوید: موتورسایکل یک وسیله بسیار خوب برای افرادی بی‌بضاعت جامعه بوده و در ترافیک کابل کارآمد زیاد دارد. مهم گرفتن نظم و اصلاح آدم‌های بی‌مندوبار است، نه از بین بردن وسایطی که برای سهولت بشر ساخته شده است. آقای علی رضا از کابل، سلام. بله، سلام علیکم. سلام جانم. خوب هستین؟ صدمم قراریست. قربان شما، سلامت باشین. موتورسایکل داری شما؟ بله، ما هم موتورسایکل داریم. خب چه رقم است؟ با شما چی رفتار میشه؟ والا بدر، اگر راستش پرسان کنی، همین مردم، همین ترافیکا، همین عسکرا و همین پلیسا هیچ یک برخورد درست ندارن. خوب. یک برخورد واقعا منصفانه باشه. من خودم هم جوار سیر دارم، هم لیسانس دارم. مرا که حساب میکنه هیچ بمانی که پیدا نکنم، میگه چرا کلا نداری؟ اگر کلا داشته باشی، میگه چرا زانوبند نداری؟ خلاصه هر رقمش دهی ملک، دهی افغانستان، اینمی یک نمه آزار دادن از دیگه. خلاصه خب چرا آزار میتن مردمه؟ بله؟ چرا مردم آزار میتن اینا؟ بخاطر پیسه. خب شما باز پیسه میتن؟ والا دیگه تا جایی که بتونیم نمیتیم، جایی که مجبور باشیم مجبور هستیم که 50 روپه بتیم، دیگه چاره ای نداره. بله. خب او چیزی که در مورد موتورسایکل سوارها گفته میشه ای است که اینا سبب ناامنی میشن. شما با این گپ چقدر موافق هستین؟ اینال گپ شما، ما گپ تا بخید قبول دارم، تایید میکنم. اما امیف پلیس خودش با هر نوام آدم برخورد میکنه، هم کارگر، هم آدم دوز، هم لچک، بیبندبار کرده هر رقم. وقتی که ما کده کالای کار هستیم، سیاه و چرگ و چتل، همو پولیسی یا همو ترافیکی که میبینه باید همو قد درک کنه. لیسانس ما در پیش ما، جوار سیر اصلی ما در پیش ما، دیگه این در کنام قانون است که باید در دور بوده. درست. بله، خیلی ممنون، تشکر از شما آقای علی رضا. بخیر و سلامت باشین. یکی از موتورسایکل سوارهای کابل که به شدت شاکی بود. صحبت‌های آقای محمد علی جاوید هم که خواندم برای شما دقیق است. به هر حال ای که پلیس مسئول تأمین امنیت مردم است درش شک نیست، و این که مسئول اجرای نظم و قانون در جامعه است بازم جای شک نیست. اما این معنایش نیست که شما مردم را اذیت بکنین، این به هیچ وجه درست نیست. آقای شفیق الله، با شما سلام میگم و خیلی خوش آمدین. جناب حضرت مصطفی صاحب، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام و رحمت الله، قربان شما. مهربانی، تشکر. من البته خودم شخصا موتورسیکل سوار نیستم، اما در ارتباط موضوع برنامه شما به سوال دوم اول میپردازم. بله، متاسفانه که داد زیاد از موتورسیکل سواران محترم خصوصا در شهر کابل، علاوه از اینکه باعث برهم زدن نظم میشن، یعنی در مواقع ترافیک سنگین پیاده روها استفاده میکنن و باعث مزاحمت بسیار جدی برای هموطنان ما میگردن به طور مثال، و همچنان در قسمت امنیت هم متاسفانه که داد از کسانی که مرتبط به جرایم خرد و کوچک و جرایم سازمان یافته میباشن با استفاده از موتورسیکل سابقه جرمی به موتورسیکل سواری در شهر کابل دارن. علاوه تن یک چیز میخوایم علاوه بکنیم که موتورسیکل سواری در پهلوی از اینکه نظم امنیت بر هم میزنه، استفاده بیش از حد افراد از یک موتورسیکل باعث سانحه ترافیکی و مشکلات صحی و زیان رساندن به خود ایشان هم میگردد. اما از آنجایی که موضوع قانونی مطرح است، مطابق با قوانین نافذه کشور برخورد مسلکی با اوید از موتورسیکل سواران محترم که قانون نقض میکنن صورت بگیره و همه ایشان برخورد غیر مسلکی باید صورت نگیره. تشکر از شما. خیلی ممنون، خیلی ممنون. بله درست است. موارد بسیار خوبی آقای شفیق الله اشاره کردن که قابل درنگ و تأمل هست. این را ما خودمان دیگه مشاهده میکنیم که موتورسایکل سوارها در بهم زدن نظم شهر انصافا رقیب و حریف ندارن، بیش از دیگران نظم را بهم میزنن از پیاده رو و از جاهای دیگه، و همینطور گاهی با سرعت آنچنانی در جاهایی که نباید سرعت بالا داشته باشن. خب امشب تماس های ما خیلی زیاد است. آقای محمد سرور، سلام بر شما، پشت خط هستن. سلام. و علیکم السلام، بخیر هستین؟ خیرات است؟ بخیر هستین ان شاء الله. سلامت باشی برادر. خودت گپ بزن که موتورسایکل داری یا نه؟
نه ما خودم موتورسیکل ندارم، مگر در شهر ما میگردم یک نظم یک وقتی میبینم که بسیار گد و دست تک میخواستم که یک مشوره بتو. خب مهربانی سه اگر ما شما بخوام که مثلا نظم یک وقتی برقرار بسازیم باید پارچه رو که برش دادیم یک پسه نقد برش نگیریم و نازش بخوایم او رو باید چیکار کنیم؟ او رو باید برچه بانکی بتیم تا که یک وقتی نظم برقرار شود. این همه که طرف که مثلا پلیس که هست تک اکثرتاش همه میبینیم که پارچه جلیری استفاده میکنن، خودشان جرکدگی هستن. آها درست است، بله درست است، تشکر. شما مثلا ما شما بگیریم که جلوش گرفته بودن من مرو رایل شسته که فقط چیکار کنیم پارچه بانکی باش بتیم که نی پیسه رو بگی در بانک جمع کو تا یه مدت ها مثلا اگه مدتش مثلا 1.5 ساعت اگه باشه باید 200 شود تا 300 روپیه جریمه باید ما شما رو بده. بله خیلی ممنون، بخیر باشی آقای محمد سرور، تشکر. خب اجازه بدین که از فرصت استفاده کنیم دیدگاه های کاربران عزیز فیسبوک رو بخونیم. محمد امین شریفی بهزاد نوشته که به نظر من این برخوردها فقط در حد پلان است و بس. درست است که بعضی حملات با موتورسیکل‌های دو نفره انجام می‌شود، اما آیا عامل اصلی این حملات موتورسیکل‌های دو نفره است؟ آیا راکت‌ها با موتورسیکل دو نفره داخل شهر کابل می‌شود؟ آیا فرد انتحاری بالای موتورسیکل دو نفره وارد کابل می شود؟ آیا بمب‌های چسبکی توسط موتورسیکل دو نفره به داخل شهر کابل آورده می شود؟ نه خیر. اجازه بدین آقای رسول را در خدمتشون باشیم. سلام بر شما. سلام جانم، در خدمت بفرمایید. آقای محترم خدمت شما عرض کنم که در مورد همین موتورسیکل سوارا، بله، دولت به خاطر زمین موتروانا و موتردارا یک تخفیفی داد، برایشون مجوز داد و اسنادشون در نظر گرفت. همین موتور سوارا چرا برایش اسناد دادن نمیشه؟ برای همین کسایی که موتورش اسناد نداره چرا برایش اسناد دادن نمیشه؟ چرا این توجه نمیکنه؟ آخر یک آدم غریب یک موتور میخره و موتورش هم کو پلیس میگیره او چی کنه؟ آها پس شما میخواین بفرمایین که برای موتور هم باید مثل موتر اجازه داده شود که اسناد و نمبر پلیت و ایکپا جور شود، درست؟ اما اسنادی که باید موتور داشته باشد باید داشته باشد که قانونی در هر جای بتونه همین مردم سوارشون او بره. آقای رسول شما از غزنی زنگ زدین، درست؟ بله بله. خب وضعیت در غزنی چطور است؟ من فکر میکنم که یک بار کلن ممنوع کردن موتورسیکل. اینجا غزنی خوب خیلی وضعیت خوب است، یکم هوا سرد است که وضعیت خوبه. نه بحث سردی و گرمی هوا نیست، بحث ما سر ای است که موتورسیکل در غزنی اجازه داره رفت و آمد کنه یا نه ممنوع است، چون تابستان ممنوع کرده بودن. زیاد زیاد سختگیری نیست، ولی اگر دیره فقط باید پیسه بدی. آها پیسه باید بدی. ولی خب در غزنی به نظرم که ترورهای هدفمندم توسط موتورسیکل سوارها زیاد انجام شده. های خود در تمام شهرهای افغانستان میشه، محترم خود در تمام شهرهای افغانستان میشه. ما در کابل کمتر داریم. ولی اونقدر که مردم تبلیغ منصر غزنی قدران نیست. بله. خیلی خوب بخیر باشین آقای رسول از ولایت غزنی. نمیدانم روایت های گوناگونی به دست ما میرسد. دیگه میگفتن در غزنی آمار حملات موتورسیکل سوارها خیلی زیاد است، یعنی اونایی که سوار موتورسیکل هستن بیش از جاهای دیگه اقدام میکنن برای ترور افراد. در کابل موارد خیلی محدودی تا جایی که ذهن ما یاری میکنه اتفاق افتاده که دو نفر موتورسیکل سوار اقدام به تیراندازی و ترور اینا کرده باشن. سرقت‌های مسلحانه توسط موتورسیکل سوارها در کابل زیاد انجام شده، خیلی زیاد. در بی‌نظمی هم که آقای شفیق الله گفتن که اینا گوی سبقت را از همه رو بودن. اما آنچه مهم است که رفتار پلیس باید قانونمند باشه، یعنی وقتی شما مثلا می‌بینین که یک موتورسیکل سوار هم اسناد مدارک گمرکی داره، پلت داره، نمیدونم جواز سیر داره، لیسانس داره، دیگه نباید او را اذیت بکنین. از اون طرف هم ما مشکل دیگه ای که داریم این است که پشت سر هم و به صورت انبوه موتورسیکل وارد میشه در افغانستان، فروشگاه ها میفروشن موتورسیکل ها را.
در این موارد هیچ محدودیتی وجود نداره، فقط در استفاده از موتورسایکل که پول مردم با او بند میشه، سرمایه بند مردم بند میشه، در این مورد برخورد میشه. کی داشتیم پشت خط؟ ببخشید آقای نظری. آقای الطاف سلام بر شما. السلام علیکم سر. جانم ببخشید پشت خط ماندین. بان جانم. تشکر. ما ببخشین از خاطر همین موتورسیکل چیزا میگفتم. بله. بعد از اینکه من خودم موتورسیکل والا نیستم. درست. اما این اقدام موتورسیکل انسان کردن موتورسیکل بسیار خوب است. اما با یک فرق که موتورسیکل آیین است، گپ زدن نمیتونه. این نفر پرسان کنه که تو چی کار هستی؟ موتورسیکل کی هست؟ چی کار میکنی؟ و بله این موتورسیکل که حبس کنه این فکر میکنم که صحیح نیست. نفره که زنده است این رو پرسان کنه که خودت چی کار میکنی که از این موتورسیکل، این رو باید کنه. او کسی که مقصر است حکومت او رو پیدا کنه. این بسیار پرسان کردن موتورسیکل بسیار کار عالی است، اما فرق نمیست آین گب نمیزنه. از چی که آین بگوی که موتورسیکل که چی کسی افتاده، اما الان این نفر پرسان کنه که تو چی کار هستی؟ چی کار میکنی؟ موتورسیکل از کجا پیدا کردی؟ به کی رفیق هستی؟ به کجا رفت و آمد داری؟ بعدا از سوال، از تحقیق سوال پیدا میشه. متفق شدین سید؟ درست است. ما که مجرم بخواهیم که تو چی کار هستی از امون تحقیق دیگه سوال میشه. این کار کنه که اینمی موتورسیکل والا چی کار هست. اینالی که از الف تا یا موتورسیکل بگیره، موتورسیکل کرچی لد کشتن تا ترافیک ها رو مدیدم که موتر رو میزد، شیشه موتر رو کرده چوب کرده لغت. این فکر میکنم به درد نمیخوره. اما خود موتورسیکل والا اول پرسن چی کار هستی، تشکیل داری افغان هستی، چی کار میکنی؟ بعدا سونه تنه و توفیه هستی سایی کنی این چطور هست؟ این موتورسیکل بیفایده است. اونم گفت شما کنم کار کمیشن کار میشه و تو چیزا. تشکر سه تو مشوره میکنم که با خورس موتورسیکل سال سال آخری هست. بله با کسی که پرسان شود موتورسیکل والا تو چی کار هستی؟ هر سلامت باشین سر. بله بسیار تشکر. هر یک سنت هم میکنه. قربان شما. خیلی ممنون آقای الطاف. خیلی خوب صحبت کردین و ما هم خنداندین. کمی افسرده و آشفته بودیم. یک انرژی تازهی گرفتیم از شما. به این خاطر خیلی سپاسگزاری میکنم. تشکر از زنگتان و محبتی که کردین. اگه اجازه باشه همین ادامه کامنت آقای محمد امین شریفی بهزاد رو بخونم. نوشته که آنها با تماس داریم. آقای نظری چشم. آقای فهیم لابد از کابل باید باشن. سلام بر شما. بله سلام بر شما. سلام خوب هستین؟ شما خوب؟ بخیر باشین بیادر. قربانت جانم بفرما. تشکر. ما با سوال که شما البته اگه حرفی که پیشتر شما گفتین بسر ببخشین که گفتین کسی جلاوی فروشگاهی موتورسایکل نه، اگر قرار باشه که در وطن ما هیچ موتورسایکل هم نباشه نمیشه. بله. بخاطر ای که اقتصاد مردم ما قدر درست نیست که هر کس بتانه موتر بخره برای رفتن یا سیر به جایی از موتر استفاده کنه. خلاصه این کرد که اگه ما بحث ترورها رو بگیریم، ترورها رو میتونه از طریق موتر هم کسی انجام بده. بله. از طریق موترهای غیر قانونی و حتی میتونه از طریق بایسکل هم انجام بده. درست. بله. اگر ما بخواییم که همه اینا رو بند کنیم، پس اگه باید به تمام و هموطنان ما پیاده از جای به جای برنیم. بله بله بله. یک کارشان مشکل خواهد شد. درست است. از این خاطر اصل مطلب، اصل بسیار مهم جواز سیر است. این جواز سیر باید حتما باشه و بسیار ضروری است. بله. در قبال از اینکه موتورسایکل های یک تهدید گفته میتونیم، تهدید بسیار بزرگ موترهای دست پاکستان است. اینا هم تهدید در قبال امنیت است و هم تهدیدی در قبال حوادث ترافیکی. بسیار مهم است. این نظرات باشم خودم برشما مجلیان بگذارم. عالی بود. وقتان عالی بود. خیلی خیلی عالی بود. تشکر فهیم خان. خیلی ممنون. چقدر خوب، منطقی و مستدل. اگر مبنای
تحریم یا توقیف موتورسایکل ها به قول آقای فهیم ناامنی و ترور باشه. خب از طریق موتر و حتی از طریق بایسکل هم با بایسکل و با موتر هم میشه که ترور انجام داد و تا حالا اتفاقا وحشتناکترین و خونینترین ترورها توسط موترها انجام شده دیگه، میدونین دیگه ایره. بنابراین راه حل معقول این است که بله به اینا جواز داده شوه، اجازه تردد داده شوه، اینا تحت کنترل و نظارت پلیسی ترافیک باشه، ثبت شده باشن، دارای اسناد و مدارک باشن. خب آقای نظری دستور دادن که ما کامنت ها رو بخونیم برای دقایقی، یعنی اینکه دوستان تماس دریافت نمی کنن. خب آقای بهزاد نوشتن که آنها با موتر لکسس شیشه سیاه 2000 و چند و توسط ارکان بزرگ حکومتی با هزاران کش و فش از دروازه کابل می گذرد، امی تروریست ها رو میگن، و با هزاران خوش آمدگویی استقبال میشه و پلانهای خود توسط افراد پست و رذیل که بوی از انسانیت نبرده و فقط به خاطر پول و هدف پوچ دشمنان مردم افغانستان انجام میدهند. یعنی این که توقیف موتورسایکل ها کمک به امنیت نمی کنه. زینب حسینزاده نوشته که به نظر بنده این فقط یک پلان است برای عوام فریبی، این همه انتحار و انفجار با موتورسایکل انجام می شود، نخیر، اینها فقط برای مردم غریب مشکل ایجاد می کنند و بس. و شیرعلی حسینی نوشتن که این برخورد اصلا صحیح نیست، یک راه حل صحیح باید بسنجید، با موترها هم عملات انتحاری صورت می گیرد، پس از این به بعد باید پیش موترها را هم باید گرفت. اما گپی که آقای فهیم زدن، یک آدم غریب کار می خواهد مشکلات و یا کار خود را انجام دهد، باز پیشش گرفته شده و مانع کارش می شوند. میرویس محمدی نخیر، موتورسایکل یکی از وسایل حمل و نقل افراد است مثل سایر وسایل، پس مشکل اصلی در امنیت کشور خود پلیس است، چرا که آنها خودشان قانون را نقض می کنند. دیگه این شکایت از دوستان عزیز و نیروهای ارجمند و گرامی پلیس که نور چشم ما هستند خیلی زیاد هست در زمینه نقض قانون، و ما و شما هم حداقلش همه روزه میبینیم که جناب آقای پلیس سوار رنجر مخصوص وزارت داخل است و 1 کیلومتر 2 کیلومتر مسیر سرک را برخلاف جهت حرکت میکنه و زورگویی میکنه، از بلندگویش هم برای هشدار دادن به دیگرها استفاده میکنه. حداقلش این است که دیگه ما بالعیان میبینیم، مواردی دیگه اش که بمانه سر جای خود. خالق نجاتی نوشته که باید گفت این عمل و باور مغایر مخترع موتورسایکل و مذمت کردن آن است که بعید است مورد تایید عقلا قرار بگیرد. شما فاعل آن را اصلاح کنید و یا طرح و راهکاری بهتر برای فاعلان موتورسایکل به کار بگذارید. مگر جنگ و تضاد با ابزار دلیل منطقی است و یا خندیدن به عقل خود؟ نمیفهمم. خیلی فلسفی نوشته آقای نجاتی و من نمیتونم خودم از مخمسه فلسفه بافی ایشان نجات بتم. به هر حال نوشته امید است که درک شود سیاست نمیتواند مغایر علوم تجربی باشد، بلکه این علوم تجربی است که زیربنای سیاست را نگه می‌دارد و وسعت می‌دهد. مگر دولت در حمام عمومی تبادل نظر و طرح می‌کنند یا در ارگ ادارات دولتی؟ کلاً من نفهمیدم، اصلا کلاً نفهمیدم. آقای نجاتی یک ذره سطح کامنت هایتان را بیارین پایین، ما آدمای بی سواد هستیم، فلسفه و نمیدانم حکمت و این گپا سر ما نمیشه، خیلی ساده کردکی برای ما نوشته کنید ما بفهمیم چی میگین شما. اید محمد امیری نوشته متاسفم که جای اصلاح ابرو دارد چشم را کور میکند. خب تشکر از ایشان. اچ احمدی نوشته برخورد خشن با موتورسایکل سواران امنیت را بهبود نمیبخشد، بلکه فاصله بین مردم و دولت ایجاد میکند. موتورسایکل سوار همیشه تروریست و دزد نمی باشد. این چک پوینت ها یکی از طریقه های جمع آوری پول است، غریب آزاری و پول گرفتن، آن هم از کارگرهای بیچاره که
از کار می آید، دیگر چیزی نیست. آی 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 آقای فدایی چقدر شما خوب هستین شما. سلام بر شما. سلام، صد سلام با می تلویزیونتان کوتاقت بیادر کمی گفای سنگی گفته کوتا کوتا لطفا امی کوریزینه که قدار و جسیش گرفتین چی کدین؟ قدالت و کلدار و برادر ترور جس و ترور والا و ترور غریب نتانه پولیس بچارم نتانه قربان سلیتان شم ترور اونمو کسایی میکنه که جس اول از بشه دو مقنه نتانه او کوریزینه جار از کجا خرید؟ از پیسه خونی غریب خرید، از پیسه خانه خود خرید، از پیسه خود نوازی خرید. دارم یک دفعه خودم از الازم یارا بیشانیم که یک نفر غریب، یک نفر بزرگ، یک نفر بیچاره، یک نفر تکه تکه. شما خود یک دفعه بیارم از تلویزیون حاضر شد، ما میگیم ما کلمه ازم یارا میخوانم، ما کلمه برای ما عرضه کنم، ما کلمه خدا رازه میخوانم. یک نفریش که یک غریب، یک نفریش که یک غریب، یک رئیسی جمهوریش که یک غریب بیشنه. از روی قرآن، قرآنی، اگر دولت اسلامی اگر دولت 100 فیصد اسلامی نیست 50 فیصد ختم است. اگر 50 فیصد نیست 50 فیصد ختم است انشاءالله است. اما اگر یک دفعه در مزید قرآنی که تیمه شیش ما خدا و رسی بنده یهود باشو کلیبه جارا نخونم. ظلم را میکنه، دوزی را میکنه، سروجی ساده مطری پولیسیان را میکنه، پولیسی به چار را میکنه. سلامت باشین آقای فدایی، خیلی ممنون، تشکر. ای کاش ما میتونستیم یک جلسه برگزار کنیم بین اشرف غنی و آقای فدایی، این دو تا با هم روبرو میشستن گپ میزدن، میدیدیم چی میشد، چی محشر وفا میشد. نداریم دیگه، متاسفانه دسترسی نداریم. خب مریم احمدی نجم نوشتن که متاسفانه در وطن ما درست این قانون ها اجرا نمیشود. اگر قانون را هم تطبیق کنن باز دوباره پول میگیرند و آزاد میکنند. امیر رفیق ما را همکار ما که پیشتر گفتیم در اول برنامه موتورسیکلش گرفتن، این رفت پول داد موتورسیکل خود از شهرک بیرون کشید. آقای محمد حسین سلام بر شما. سلام علیکم جانم. سلام. علیکم سلام. ما از افشار دالنمان زنگ زدیم محمد حسین. امیر راجع در بایسیکل موتورسیکل قبل شما گفتین ما در یاد بله. اومدیم روز دمی کار میرفتیم در ایسه از مدرسه آیت الله محسنی خدا مرحوم کنم اینجا بود یک کمی در موتر یک کمی از روی بایسکیل قید شد یک کمی در کار کرد بازو موتر تو شد یک اکسی اشرف غنی رم زدد بسیار توف براخ کرد بازو حتی ما کنم اونو بیخ ترافیک باری چی مگه ترافیک موت بایسکیل مرد گیرست و چیز هم امو کلینر هم که در بالای موتر بسته کرد باز رفت دیگه موتر را کپ کرد. باز اولمونجی یک موتوری بود بسیار سرصدا کرد یک شندگم گفتی سایتی به قانون دوزه. باز اولمون ما را بود بیا دنبال موتور بشید. دنبال موتور شیشتی پولیس همونجی صدا کرد یا ما میستاد نشد که مو ترافیق موتر استاد نه. و باز اولمون رفتم روی دو چیز گرفت موتور را. موتر اولمونجی استاد کرد تو چرا این کار منه؟ یه خوب میگه بری به اختلافیت اگر قانونی چیز قانون ما ملامت بده با ملامت تیخ میکشم اگر این ملامت بدی تو چرا این کار منی؟ عکس اشرف غنی رم زدد یک قدر دیگر پول میخوان او قدر پول میخوان اونمونجی یعنی از خود یمزی مثلا اوغان بود از خود اوغان یعنی برگیر از ما شد از برادرهای تاجیک بود برگیر از ما شد یعنی گفت او به غیرت به وجدان عکس اشرف غنی رم زدی گفت تو امی کار منی امی قانون امی هم یه درونگ به اختلافت بری تو با اسکل شما را بر یعنی می اتو از کندوا خیس کرد بودی آدم تو سایتی یک آدم دوزی به بند بار یید افغانستان ایش ای پای تخت اینج خویی تر نیست که کو بغل باشه این موتورسیکل یک وسیله است این بسیار هر موبایل هم خوب است مثلا موتور هم خوب است موتر هم خوب است هر چی خوب است این خوب گپ در این که ام استفادهش گپ است این تر نیست که گپ نه نفر است گپ در چه دارم زیادت دولت گپ است بله ایسا با ایسا با پیادر ما نکرد با موتر ما نکرد با یک این خوب این نه به شکل خندی دولت درست است. خیلی ممنون. ما را نجات داد بشاره و نه ولی گفت این ما اینه تو چرا این یاقی گیری میکنی؟ این راجعه درباره موتور گفت میزنید که یک چی باید موتور بسار وصله خوب است در استفادهش گفت است یعنی خیلی بدل در میخوره در نفر از که قانون دولت قانون چی کنه برایش اسناد بیت ها دیگه اونه یک گفت نیست. تشکر. خیلی ممنون آقای محمد حسین. خیلی ممنون. دیگه حالا یکی از خوبی های موتورسیکل همی است که به درد آقای محمد حسین خورده دیگه بنده خدا رو سوار کرده برده با اسکلش پس گرفته است پیش اومد
موتر سوار زورگوی اشرف غنی والادی، حالا نمیدونم هر کسی کی بوده. نه خب ببینین این گونه نیست که این وسائل در ذات خود بد باشن، شما هم گفتی خیلی درست است. مهم نوع استفاده از این وسائل است، ما چگونه استفاده میکنیم این مهمه، و وظیفه دولت است که نظارت بکنه و جلوگیری بکنه از استفاده منفی از وسایلی مثل موتورسیکل و اینا، و راهش هم مشخص است که از مجرای قانونی باید موتورسیکل سوارها، موتورسیکل ها یعنی، مدارک گمرکی داشته باشن و راکبینش و اونایی که سوار میشن اونا هم لیسانس داشته باشن، رفت آمدشان در سرشار قانونی باشه. خب جواد افشار نوشته، جانم حمیدالله، چشم سلام بر شما آقای حمیدالله. بله سلام علیکم. سلام جانم، در خدمت بفرمایید. موتورسایکل داری خودت؟ از کابل به تماس شدیم خدمت شما عرض بکنم. دوستا هم نظرشان رو گفتن، متوجه بودم به برنامه‌تون. تشکر از برنامه‌تون، از تلویزیونتون. خواهش می‌کنم. یک کلمه میگم زیاد فهم نه، و این اقدامی که اینا کردن گپی بسا بجا هست، در صورتی که اسناد نداشته باشه قید چه بسا گپی خوب. و گپی دیگه ای که اینها تا فعلا چی اقدام کردن، هر زمانی که احکام خدا در سرزمین خدا تطبیق شود، هم متفکر سوار اصلاح هست، هم متصور اصلاح هست، نیم پیاری هست، نیم پیجاری، همه ای گپا را اینها خودشان خراب کردن و مردم دوچار مشکل و مشکلات ساختن. درست است، من با شما موافق هستم کاملا. خیلی ممنون آقای حمیدالله. دیگه حالا وقتی قضیه را ربطش میتین به احکام خدا، گپ بسیار مهم و مبنایی و کلان است. انصافا تنها افغانستان نه، سراسر جهان، تمام این کره خاکی با همه 200 چند یا 100 چند کشوری که داره، اگر احکام خدا در زمین اجرا شوه، اینجا تبدیل میشه به یک بهشت. اینجا یعنی افغانستان نه، همه جهان، همه این کره خاکی تبدیل میشه به یک بهشت. آنچه این دیگه چشمهای سکندری، این موضوعی بسیار کلان است که خب در یک برنامه دیگه شاید بتونیم بهش بپردازیم. آقای سکندری رو فعلا پشت خط نگذاریم، منتظر. سلام بر شما. سلام علیکم جانم. آقای سکندری در خدمت شما. سکندری هستم. راجع به موضوع برنامه تان که برنامه به خاطر موتورسیکل هستن نه؟ بله. همین موتورسیکل کل برادرای ما، پدرام نظر دادن. نظر من همیشه به خاطر که این دولت فاسد، یک فاسد در این دولتی که کلگی میشناسه و خبرم دارنه، کاری میکنه که فقط دزدا موتورسیکل داشته باشه که اگر دزدی کرد قتل کرد فرار زودتر بتونه. اما غریب کار به خاطر که موتورسیکل زیر میگیره که یاد سرکار خود رسیده نتونه، یا بدر پول بده. فقط مردم آزاری، بغیر از مردم آزاری، بغیر از چور و چپاول دیگه دوزی رنگ و رنگه. یکی مثلا راه را میگیره، یکی پولیس هایی که مثلا موتورسیکل یک غریب کار میگیره، میره در یک جای گوشه یک 200-300 روپیه زیر میگیره. در حقیقت امیم شاید در نظر من یک دوزی باشه. خیلی ممنون، تشکر. آقای اسکندری گفت که اینجا شهری است که در آن سگها باز است و سنگها بسته. کل گپ آقای اسکندری همین میشه، سگها باز، سگهای هار درنده باز، سنگها بسته. دیگه شما نمیتونین که از خودتان دفاع بکنین، همه ای سنگها را بسته کردن، سگها را باز کردن. آقای نظری چیکار کنیم؟ اجازه است کامنت؟ خب تماس داریم از ولایت دوردست جوزجان. جناب آقای، اسم شریفشان رو بنویسین. سلام بر شما. سلام علیکم. سلام آقای سرفراز. بله جانم بفرمایین. زنده باشین، بخیر باشین. راجع به اوضاع افغانستان و راجع به موضوع برنامه تان میخواستم. اوضاع افغانستان بگذارین آقای سرفراز، اوضاع افغانستان بگذارین.
سر موتورسایکل گپ میزنیم. در جوز جان وضعیت چطور است؟ با موتورسایکل سوارا چیکار میکنن؟ چه رفتاری میشه؟ در جوز جان موتورسایکل در مجموع بند است، قید است، اصلا اجازه گشت و گذار نیست در جوز جان، موتورسایکل اجازه شنه میتنه. خب بعد به چه دلیل؟ آیا موتورسایکل سوارها ترور میکنن، ناامنی ایجاد میکنن، بی‌نظمی ایجاد میکنن، چیکار میکنن؟ بله بله، امنیت مختل ساخته بودن، بسیار مردم را ترور کردن، چور بود، چپاول بود، دزدی بود، رهزنی بود، عین شکل تمام کار اینا توسط موتورسایکل انجام میدادن. فعلا شکر فضل خدا امیر قید کردن تا خیلی جای مردم راحت هستن، آرام هستن از این موضوع. بله خیلی خوب، خیلی خوب، تشکر از شما آقای سرفراز. آقای سرفراز شهروندی که از جوز جان زنگ زده بود، از کارکرد موتورسایکل سوارها ناراضی بود و اینا را عامل بسیار از ترورها و ناامنی ها میدانست. فعلا با توقیف موتورسایکل امنیت به جوز جان تا حد زیادی و تا حد قابل قبولی برگشته. آقای نظری هم در همین فاصله که آقای سرفراز صحبت میکرد، بیخ گوش ما زمزمه کرد که مطرح کنیم که با موتورسایکل دارهایی که اسناد ندارن وقت داده شود، مثلا یک ماه یا 40 روز وقت داده شده که اینا برن برای موتورسایکلشان اسناد تهیه بکنن. اگر بی اسنادی مشکل است و سبب شده که موتورسایکل سوارها اذیت شوند، این هم از این. خب کی رو داریم آقای نظری پشت خط؟ آقای سلیم سلام. سلام علیکم جان، در خدمت. سلام خدمت شما، خدمت شنوندگان. خیلی ممنون. من کوتاه یک چیز میگم، آیا امی انتحار انفجاری که در موترهای زره و شیشه سیاه و اینا که این مقامات هست، یا را استاد کنن بگن که یا امی انتحار انفجار در این موترها صورت نگیره، این باید مدیریت مربوط به دولت هست، این مدیریت کنن که یا کار غریبکار مردم یک سرکار میرن، دو نفر، یک نفر یا دو نفر شاید همراه شاگر را سر یک کار میرن، یا چی کنن؟ نه دهی بیروبار نه در موتر لینی رفته میشن، نه در موتر چیز موتر شخصی میکی ندارم در کدام میلو بس چیزی هم درست نیست. هر کس این خواهی مشکل مردم باید یادن از در بگیرن، یک برنامه درست جور کنن تا این مشکل حل شود. ولی خونه نشک بخاطر یک ده تو لچک لندگر که از موتر سکیل استفاده کرد، امو را استاد کرد، قیافه همه قیافه هر کس که دوین همه لچک هم شناخته میشه، لندگر هم دزدم، ولی کاریگر هم زمین آسمان فرق میکنه قیافه شون، استادش کنه بندیش میکنه، هرچی میگه موتر سکیل شکایت میکنه، ولی کاریگر مردم ها که خونه میشه کل شکایت کنه بگه که هیچ کس گرش گذار نکنه، استاد کنه، پرسان کنه، هرچی کاریگر رخصت کنه، بیکاریش رو قید کنه. درست است. خیلی ممنون، قربان شما. یک آموزش روانشناسی و قیافه شناسی باید داده شود به نیروهای پلیس. برای خودم اتفاق افتاده، سوار موترم بودم، رفتم مثلا سمت برچی، یک جای نیروهای امنیت آمده بودن، پلیس هم نبودن، مرا ایستاد کردن، آنقدر زیر رو کردن موتر مرا که خدا میدانه. آخر من برگشتم گفتم برادر من، شما یک دفعه به می ما به می صورت ما به می قیافه ما نگاه کن، من میتونم تروریست باشم، اصلا تروریست مثل ما است، شما یک کمی حس روانشناسی، یک کمی شم قیافه شناسی اینا را باید داشته باشین، چرا ندارین اینا را؟ آقای زاکر سلام. بله سلام علیکم جان. سلام آقای موسوی، خوب هستین؟ سلامت، خیلی ممنون، بخیر باشین عزیز، زنده باشین. من هم آقای موسوی متسکل دارم از سیستم پلیس، بسیار به تکلیف هستیم. موتورسیکل اسناد داره موتورسیکل شما؟ بله بله. خب چرا اسناد داره؟ خب پس چرا اذیت میشین؟ امین روز با قاضی یک دکان امین موتورسیکل گردش داخل شد. خب این دیگه امین پلیس هم برشان پذیرایی کردم ایسه با فرایی با قاضی در اینجا بردر را قید کردی، پلیس برامد، بعد از او چندین متسکل پلیدار غریبکار پلیس ها دور دادن، هم طبقه کارگر هم بسیار آزار و وضعیت زیاد میکنه. نه خب شما موتورسیکلتان اسناد داره، خودتان هم شاید لیسانس داشته باشید. بله داره، اسناد داره. چرا اذیت میشه؟
چرا شما را اذیت میکنن؟ چه به چه دلیل؟ والا به خاطر 200 روپا و 200 روپا و 50 روپا. بله، فساد، فساد، فساد. تشکر. کار ما در جان ما است. مردم هم عذرخواهی میکنه، جلا نمیکنه. اون بودی که من اندازه پذیرایی میکنه، دارم برش پاک میکنه، برو بخیر. بله، همینطوره. بله. قربان شما، تشکر. دیگه یک فکر اساسی باید شوه به حال این وضعیت. من نمیدانم، حتما یک راه حل وجود داره. عقلای قوم جمع شون، یک فکر بکنن که با موتورسایکل سوارا چیکار کنیم. اینا به حال مردم هستن، مردم اذیت نشون. اولا که یک آدم غریبکار فقیر کم درآمد تمام ممکن است سرمایه خودش جمع کرده باشه، رفته باشه یک موتورسایکل خریده باشه. اگه این موتورسایکل اسناد قانونی و گمرکی نداره، خب برش وقت بتین که بره تهیه کنه. تازه به نفع دولت هم هست، یک پول میگیره. اگه داره چرا اذیتش میکنین؟ از دایکندی هم داریم. آقای نصرت الله، سلام بر شما. جالب است. عصمت الله. آخ، معذرت میخوام. سلام آقای عصمت الله. سلام علیک، شب بخیر. عصمت الله هستم از ولایت دایکنده، ولسوالی سنگ تخت و بندر. خب اونجا وضعیت موتورسایکل سوارا چطور است؟ شما اجازه دارین موتورسایکل داشته باشین؟ سوار شوین؟ بله، ولی موتورسایکل برمیگرده به نحو استفاده از موتورسایکل، که از موتورسایکل چه رقم استفاده کنیم. بله. در اینجا منطقه ما که است فعلا امن و آرامی است، موتورسایکل بسیار مشکلات مردم حل می‌سازد. دیگر در شهر کابل مثلا شهرهای بزرگ ترورهای هدفمند که است از طریق موتورسایکل صورت میگیره. دیگه کسایی که پشت موتورسایکل سوار میشه، کسایی که دزد و لوچک و قاچاقبر است، چهرتن دیگه شناسایی میشه. درست. ولی خیلی ممنون، خیلی ممنون. دیگه وقت شما رو نمیگیریم. سلامت باشین. تشکر. چقدر وقت داریم آقای نظری؟ یک وقتی نشبه که ما از کامنت ها بمانیم. فرید احمد ظفری، اجازه است چند تا کامنت؟ یک دقایق تماس نگیرین. فرید احمد ظفری نوشته که موتورسایکل ها تهدید به امنیت نیست، بلکه تهدید برای مردم بیچاره است که شامگاهان و یا صبحگاهی در کوچه و پس کوچه مورد حمله قرار می گیرند. خب تشکر از آقای ظفری. و فاءالله الهام نوشته این کار که دولت افغانستان روی دست گرفته است خلاف قانون است، اما متاسفانه که دولت افغانستان قانون را نمی شناسد و برای ایجاد نظم و امنیت این راه حل نیست که تایر موتورسایکل را برش کند، بلکه باید کسانی که دست به دزدی می زند را مجازات کند تا دیگر کسی جرأت چنین کار را نکند. خب می گفتین که تایر موتورسایکل برش نکنن، دست دزد برش کنن. این برش اینجا هم به کار می بردی، خیلی قشنگ می شد. نورالله نیکزاد نوشته دقیقاً باید نظم و انضباط قطعی برای موتورسایکل سوارها صورت بگیرد. از آنجایی که می دانیم یک قسمت اعظم مشکلات و گرفتاری های جامعه امروزی ما همین موضوع است که تا هنوز به صورت جدی و قانونی یک رویکرد جدید بالای آن تصدیق نشدند. خدا حفظت کنه، خدا رحمتت کنه. با این رقم نوشتهت که من نمیفهم. از مسئولین و سران دولت و کسانی که در رأس این وظایف ترافیکی قرار دارد خواهش میکنیم برای تثبیت و تأکید نظم تلاشهای بیشتر نماید. دیگه فکر میکنم منظور آقای نکزاد این بود که موتورسایکل سوارها بی‌نظمی میکنن و باید اینا جلویشان گرفته شود. خب اگه برداشت من درست باشه موافق هستم. محمد عارف پارسا، برخورد با موتورسایکل سواران بسیار زشت و غیر قانونی است. کسانی که یک پشته باشه و نمبر پلت داشته باشه هیچگاه دست به عمل خلاف نمیزند. با آنها باید ممانعت صورت نگیرد، چرا که بسیاری از کارمندان دولتی و کسب‌وکاران از موتورسایکل استفاده میکنند. خب آقای پارسا هم دیدگاهشان این بود. علی اکبر نوری نوشته که برخورد با موتورسایکل سوار عمومی باشد، بر سر همه تطبیق شود و رشوت و واسطه در بین نباشد، کار نیک و درست است. اما برخورد دوگانه بد کار زشته است و تنها با موتورسایکل سوار مردم فقیر بیچاره بی‌انصافی است. خب ایشان خواستار این بودن که قانون به صورت
یکسان در برابر همه و بالای همه تطبیق شود. کل گپشان همی بود. تماس آقای هاشمی رو داریم. سلام بر شما آقای هاشمی از کابل. بله سلام علیکم. سلام به خود، سلام به همکارای تکنیکی تونم. زیاد زحمت میکشن. بله واقعا خیلی زحمت میکشن. سلامت باشین. تشکر. زنده باشی. یک کار است در افغانستان اول بالا خط هسته. خب سیوازه که متسکیل ها را بگره چرا این شیشسته ها را دیگه از بین نمیبرن همیشه شایشه. یکی واوجین چی مانا داره وقتی که وزارت ریاست ترافیک یه واوجین چی مانا داره؟ ما خودمو لامرحله دولتی داریم. درست است. واوجین یارا ماشینی ازش تبدیل خود سوا فکر قانونی تبدیل بگه از بالا تبدیل شوا. ما سر واوجین یک برنامه مستقل داشت. او بچارا صبحی وقت مارکت میره وقتی صبحی وقت مارکت نه سرابش هم موتر نمی کردم. موتر رو خوشم بکشم. آن مردم یک کمه دولت می خواهی که از بالا او خط او را بگره جنوش را بگره. سلامت شیشایش را از بین ببره. چون هم این بزرستم از مردم می کنم و دیگه کسی که خلاف نکنه کسی مال ملت نخوره چرا بادیگار می کردنه او؟ بله درست. تشکر آقای هاشمی. از الان بترسی. خیلی ممنون. خیلی ممنون. وقت کم است. تشکر. آقای نظری من سری کامنت میخوانم. اگر پیام آمد تماس ما سری میگیریم دیگه. سید سروری نوشته که نمیشود گفت همه موتور سایکل سوارها مجرمند. متاسفانه دولت نمیتواند بین مجرم ها و افراد عادی تفکیک کند و همه روزه مردم عادی را اذیت میکنند و مانع عبور مردمی میشوند که از موتور سایکل به عنوان وسیله نقلیه استفاده میکنند. دولت از تامین امنیت فقط بند نمودن سرک ها و جلوگیری از عبور و مرور را روی دست گرفته، در حالی که باید تمام سرک ها با کمره های امنیتی مجهز و به طور 24 ساعته توسط افراد کنترل گردد تا یک سیستم امنیتی پیشرفته داشته باشیم. خب ممنون از آقای سید سروری. سید قنبر زاکری نوشته هر پلان دولت برای نظم آرامی قابل قبول است. درست. عبدالحکیم عمرخیل آقای نیکبین را داریم پشت خط. سلام. قطع شد آقای نیکبین. خب آقای عمرخیل نوشته که در رابطه با سوال اول بگیم که قانون به خاطر آوردن نظم در یک جامعه ساخته می شود، نه به خاطر ترساندن مردم. آفرین که نان شب و روز خود را ندارند. کاش برخورد قانون با همه یکسان می بود تا ما امروز پاسخ مثبت می دادیم، اما متاسفانه که برعکس است. در پاسخ به مطلب دوم باید بگویم که موتور سایکل سوارهایی که قانون را مراعات نمی کنند واقعا که تهدید است، باید جلوی آنها گرفته شود. کی داریم پشت خط؟ آقای محمدی سلام. پیش از ما شما اوکی کردین. آقای محمدی سلام. سلام علیکم آقای موسوی. خوب هستید؟ جانم قربانت. بسیار کوتاه، وقت کم است. بسیار چشم. آقای محمدی یک دو سه نظر داشتم. یکی اینه که موتورسیکل ها، من خودم موتورسیکل دارم. بله. مثلا همون نفرایی که دو نفره میشینه، اولا که اگر جزا میتیشون، من چیز دولت خیلی راضی هستم، خوب است. اما جزا که میتیشون باید تلاشی کنن ببینن که اینا کارگر هستن یا مسلح هستن چی هستن. درست. و اگر این کار میکنن اقدامشان همیش باشه. مثلا این نباشه که صبح وقت شروع کنن یک ساعت استاد باشن بعد از او دوباره او را چیز کنن. حالا مثلا از طرف شام هیچ پیگیری نمیشه. من خودم پیاده میرم، پیاده میایم به 3-4 روز و حتی در اونمونجا موتورسیکل هم من امروز دیدم که یک قسم به یک سویه میرفت دو نفر سه نفر ششتگی کرد و قصیش نیست. اونا آزاد میگردن، اما این کسایی که مسئول کار هستن، کاریگر هستن، بیچاره از ترس به خاطر که یک چند روپی پیدا کردن که موتورسیکل خریدن که یا موتورسیکلشان ضبط نشه یا اینکه کدام مشکل دیگه جور نشه برشان. تشکر، خیلی ممنون. قربان شما آقای محمدی. شما وقتتون خوش باد. سلامت باشین. شب شما هم خوش. وقت خیلی کم است. خیلی ما اجازه بدین همایون صبا رو بخونم. بله 100% شاهد چندین رویدادهای ترور از طرف موتورسیکل سوارها بودیم. نه یک تا، نه دو تا، چندین تا. خب جمعه انصاری، نظم شهری یک فرهنگ است. متاسفانه در کشور و شهرهای ما و شما فرهنگ شهری و دیهاتی قاطی شده که هیچ کدام به شکل درستش رعایت نمی شود. کاش یا دیهاتی دیهاتی باشیم یا شهری شهری. کاملا با شما موافق هستم. کاملا. خب آخرین کامنتارم بخونم. سید حامد وطن دوست، جمع نمودن موتورسیکل های بی اسناد ضروری است.
اما کسانی که توان نصب اسناد را ندارد و وسیله رفت و آمدشان است، باید دولت برایشان اسناد و پلیت جور کند. موتورسایکل های دو پشته باعث خراب نمودن اوضاع امنیتی می شود و باید از سوار شدن دو نفر در یک موتورسایکل جلوگیری نماید. خب، شایان حیدری نوشته وسیله‌ای برای سهولت امورات بشر ساخته شده. آنهایی که بر موتورسیکلت ها سوارند جای بحث دارد. هرچند برای دولت و ملت تنبل چون ما وضع قیودات بر موتورسیکلت و موتورسیکلت سوار آسانتر از تربیت آدم سالم است. راست میگه، ما نمیاییم که آدم تربیت کنیم، نمیاییم که فرهنگ سازی بکنیم، نمیاییم که مردم را آموزش بدیم، بلکه میاییم مردم را در تنگنا قرار میدیم، محدودیت وضع میکنیم، مقررات بازدارنده ایجاد میکنیم، در حالی که اینا هیچ کدام به امنیت هم کمک نمیکنه. تا حالا بسیار اقدامات اینچنینی و آنچنانی روی دست گرفته شده از طرف مقامات، از وزرای سکتور امنیتی بگیرین تا آقای امرالله صالح به عنوان معاون اول ریاست جمهوری. هیچ کدام از این طرح ها و برنامه ها راه به جایی نبرده و کمکی به بهبود وضعیت امنیتی کشور نکرده. پایتخت کابل فعلا دیگه وضعیتش آنچنان است که خودتان میبینین و میدانین. فرصت تمام هست. خیلی ممنون از کسانی که زنگ زدن، از کسانی که کامنت گذاشتن. برای شما شبی خوش و روز و روزگار خوش آرزو دارم. یا حق. از روی سرک جمع کرد داره که یک جمع زرگری باشه یه هم موکنه دو